با سلام مجدد خدمت دوستان گرامی. در توتوریال امروزی در مورد PHP اپراتور صحبت خواهیم کرد و یا عملگرها در PHP. از عملگرها برای انجام عملیات روی متغیرها و مقادیر استفاده می شود، یا میتونیم که مقادیر و یا وریبل‌های منظم عملیات روی عملگرهای را عملیات برایش مانند جمع، تفکیک، ضرب و غیره را انجام بدیم. در قدم نخست میخوام انواع عملگرها را بازم بگم، بعد بریم یکی یکی کار میکنیم در کدیریتور ما. انواعشان اینها هست: arithmetic operators، عملگرهای ریاضی; assignment operators، عملگرهای تخصیصی; comparison operators، عملگرهای مقایسوی; increment and decrement operators، عملگرهای اضافه کردن یا کاهش دادنی مقادیر هست، و logical operator، عملگرهای منطقی; و string operators، عملگرهای رشته‌ای. این انواعش هست. اول اینا رو بگم، فقط این انواعش هست. حالا میریم یکی یکی کار میکنیم. درسته؟ امروز کوشش میکنیم که arithmetic operators و assignment operators را کار بکنیم. توتوریال بعدی در مورد comparison operators، increment، decrement و ممکن logical string همشون در یک توتوریال دیگر کار بکنیم. ما اینجا یک فایل جور کردیم به نام operators.php و operators.php تایتلش رو گذاشتیم. حالا نخست arithmetic operators عملگرهای ریاضی را کار میکنیم. عملیات در ریاضی بیسیک یا ابتدایی همتون میدونید که جمع و ضرب، تفریق و تقسیم هست. ما دو تا ولیو را a مساوی با 5 b مساوی با 3 دو تا وریبل را ما دیفاین کردیم و ولیوی 5 و 3 را براشون اساین کردیم. حالا میریم equal a plus b. درست است؟ سیمه کنم. علامه دلار رو اینجا دیم. unintentional mistake یا اشتباهی ناخواسته. به هر حال خطی لاین بریک یا خط جدید هم پرینت میکنم، بخاطر دیگر کلامش هم پرینت میکنم براتون نشان بده. خب چیکار کردیم؟ دو تا وریبل را دیفاین کردیم و دو تا ولیوی 5 و 3 را براشون a5 و b مساوی با 3 دادیم و در اینجا گفتیم که عملیات ریاضی را انجام میدیم. equal a plus b یا 5 می 3 میریم میبینیم. من فایل را باز کردیم، پیش به توتوریال a plus b is equals a مساوی با 8. درست شد؟ از کپی میگیریم میره منفی علامتش تغییر میدیم، تفاوتش رو شیر کلوز میکنم که مزاحمت میکنه. خب 2 درست شد. 5 منفی 3 5 مساوی با چه شد؟ 2. علامت سیوم ما که ضرب هست، ضرب رو میگیریم 5 ضرب 3 15 و تقسیم، علامت تقسیم تمام علتها رو تمام میکنیم. بعد میریم یک جایی خروجش را کار کنیم. دو تا چیز دیگه هم که هست که میخوام نشونتون بدم. اینجا 4 تا عملیه مشغول ریاضی که ما ترین کردیم و مادیول رو میخوام نشونتون بدم. A مادیول B یا ماد B. حتما از ریاضی بلدید که چطور میکنه مادیول است. مادیول است ویلوی A را میگیره، تقسیم B میکنه با ریزلتش هرچی که باقی مان انتیجر را بر ما در ریزلتش نشان میده. درست؟ باقی مانده شد. در اینجا A ما 5 است، B ما 3 است، پس A تقسیم 3 چند میشه؟ 5 تقسیم 3 یک دفعه یک 3 چند باقی میمونه؟ 2. پس نتیجه ما چند میشه؟ 2. باز خواهیم دید در یک کنترل بی دیگه یک چیز دیگه برام اکسپوننشیال یا توان. اینجا یک علامه ضرب داشتیم که عملیه ضرب نرمال را انجام میداد و در اگر علامه ضرب رو 2 تا بکنیم اکسپوننشیال یا با توان را یا طاقت را بر ما اجرا میکنه. و این معنی است که 5 به توان 3 خواهد کامنت میکنم 5 to the power of 3 میشه. power of 3 یعنی به این معنی است که 5 ضرب در 5 ضرب در 5 که ایکوال تو 125 میشه. درست؟ حالا میریم 4 تا عملیه ما دیدیم. دو تا دیگه هم میبینیم که چطور چیکار کرده.
8 5 این علامه تقسیم ماست و این مدیول ما که 5 است. مدیول 3 2 شده و 5 تا پاور 5 به توان 3 هم شد 125. قسمت دومی که میرون صحبت میکنیم اسایمنت اپریتور هست. اسایمنت اپریتورز یا عملگرهای تخصیصی. در عملگرهای تخصیصی قسمی که از نامش پیداست تخصیص دادن یک ولیو به یک وریبل را کار میکنیم. برای من مثال همیشه فارسی انگلیسی ما کیبورد ما برای x مساوی با 2 یک وریبل دیگر تنها y ایجاد چیز میکنم. اینجا میگم که x is equal to y is equal to x. درست است؟ اینجا چی اول یک وریبل چیز کردیم، دیفاین کردیم، اساین کردیم ولیو دو رو براش یا مقدار دو رو و از اون یک وریبل دیگر y. اما اینجا گفتیم که ولیویی که در x هست ما این هر ولیویی که داره با y اساین میکنیم. درست؟ یعنی x ما مساوی با 2 است، y ما چند شد؟ ولیو ما 2 شد. یعنی ایکو y بگیم 2. درست شد؟ و تکرار دیگه داشته بگیم که x is x plus equal to 2x. خب x plus equal یا x جمعی مساوی به x چی معنی میده؟ این به این معنی است که x مساوی بشه x plus x. درست است؟ از این روش به خاطر اساین کردن ولیو x هم میتونیم که x جمع x بکنیم و از این روش به خاطر کوتاه‌سازی کدام استفاده میکنیم. بسیار کار ما رو میتونه ساده بکنه. یا اینکه اگر اینجا من y مساوی به خواهی اولی رو میخوام نشان بدم بعد از اون میریم به y. درست است؟ x مساوی به x جمع x یا x plus equal to x یعنی دو جمع دو باید مساوی به 4 بشه. درست؟ سیو کردیم اما پرینتش نکردیم. برای الان میگم ایکو x ولیو باید چند باشه؟ 4 باشه. درست است؟ یعنی بسیار راحت از اسایمنت اپریتور استفاده کردیم. در قسمت اولی ولیوی x ما که 2 بود را به y اساین کردیم، پرینتش کردیم اینجا. در قسمت دومی از این شارتکت از این کوتاه‌نویسی استفاده کردیم روش خوبه به خاطر جمع کردن x جمع x. یا میتونه هر چیز دیگری باشه. میتونه این یک ولیو برای y میدونم مساوی با 8 باشه. اینجا با جای x y میگیریم. درست است؟ x plus equal to y یعنی x مساوی میشه با x جمع y 2 جمع 8 مساوی به 10 میشه. x چرا 10 پرینت نکرد؟ به خاطر اینجا که y مساوی به x اساین کردن رو کامنت میکنم چون ولیوش تغییر میخواد. متوجه شده؟ 10. این شکل میتونیم به جمع ضرب تقسیم حل کنیم. ضرب میگیریم این بار 80 شده و این تمام اپریشن هایی که در بالا کردیم ضرب تقسیم جمع منف مادیول هست میتونیم در اینجا این کار رو بکنیم. و این روش برای خیلی کارآمد هست. میتونه کار ما رو خیلی گستر کنه. از اینکه نوشته بگیم x مساوی به x جمع x جمع y نوشته بگیم x plus equal to y. دیگه فکر کنم برای امروز کافی است و در ویدیو بعدی در مورد باقی مانده عملگرها صحبت خواهیم کرد. خدا نگهدار.